یک تازه عروس دوماد بعد از اینکه زندگی مشترکشون رو شروع میکنن در ظاهر همه چیز خوب به نظر میرسید تا اینکه بعد از مدت زمان کوتاهی عروس به صورت کاملا ناگهانی ناپدید میشه. چه اتفاقی برای این دختر افتاده؟ آیا به خواست خودش خونه رو ترک کرده؟ یا یک حقیقتی پشت این ناپدید شدن پنهانه؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال در کنار هم و با هم پرونده های جنایی رو تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی هوشیاری برسیم تا با استفاده از این آگاهی هوشیاری بتونیم خطر رو تا حد امکان از خودمون، اطرافیانمون و خانواده‌مون دور نگه داریم. پس اگر تو هم میخوای تو این مسیر همراه ما باشی، توی این ویدیو در کنار من باش. پرونده امروز یک پرونده تقریبا دردناکه. شاید برای هر کسی که تازه ازدواج کرده یا میخواد ازدواج بکنه یک مقداری اذیت کننده است. اما پرونده امروز از چه زمانی شکل گرفت؟ قبل از شروع پرونده از شما میخوایم برنامه رو با دقت ببینید، در کنار من باشید. قراره که یک برنامه تعاملی باشه و از نظر شما توی این پرونده هم استفاده بکنم. این پرونده زمانی شکل میگیره که یک شخص جوان، یک مرد جوان به اسم علی به اداره پلیس مراجعه میکنه و مدعی میشه که همسرش ناپدید میشه. علی برای پلیس اینطوری تعریف میکنه، میگه ما تازه ازدواج کردیم، مدت کوتاهیه، به یک خونه رفتیم، یک خونه رو اجاره کردیم، واقع در محله نارمک تهران. خب علی شغلش اینجوریه که چون کارمند یک اداره دولتی هست و یک موقع‌های مجبوره که به مأموریت کاری بره، امکانش هست که یک موقع‌هایی در طول هفته، در طول ماه شب رو مأموریت رفته باشه و به خونه بر نگرده. میگه شبی که همسر من ناپدید شد من مأموریت بودم. تقریبا از آخر شب که باش تماس میگرفتم تلفن رو جواب نمیداد و من احساس میکردم که خب خوابیده یا خوابش برده و من فردا برمیگردم خونه و میبینمش. میگه فردا که برگشتم خونه دیدم هیچ خبر یا هیچ اثری از همسرم نیست. از همسایه‌مون پرسیدم، به خانواده ها زنگ زدم، دیدم هیچ کسی ازش خبر نداره. مدتی توی خونه موندم، تلفنش رو هرچی میگرفتم خاموش بود، یا در دسترس نبود یا خاموش بود و من نمیتونستم پیداش بکنم. اما زمانی که احساس کردم یه تایم طولانی گذشته نگرانیم بیشتر شد و احساس کردم که باید این موضوع رو گزارش بکنم و به پلیس اطلاع بدم. خب پلیس در وهله اول گزارش رو ثبت میکنه، اما پلیس هم زمانی رو برای این پرونده صرف میکنه که شاید این دختر جوان جایی رفته باشه، برگرده، گوشیش خاموش شده، شارژ نداره. اما زمانی که یک روز میگذره از این اتفاق مطمئن میشن که یک اتفاقی برای این دختر خانم افتاده. به خونه علی میرن، به اتاق خواب میرن، همه جا رو میگردن. اما زمانی که کارگاه‌ها به اتاق خواب علی و شیوا میرن کل اتاق رو دقیق بررسی میکنن. زیر تخت یک چیزی پیدا میکنن که شک پلیس رو کمی بیشتر میکنه نسبت به علی. حلقه شیوا زیر تخت بوده. به گفته علی زمانی که باش صحبت میکردن میگفت این حلقه رو من اصلا ندیده بودم که شیوا از دستش در بیاره. اما علی به یک نکته دیگه هم اشاره میکنه، میگه من زمانی که اومدم خونه این میز لوازم آرایش شیوا رو که دیدم احساس کردم کمی به هم ریخته است. میگه شیوا خیلی حساس بود روی لوازم آرایشش و همیشه دقیق اینا رو مرتب میچید، مرتب میکرد، ولی الان یه مقداری به هم ریخته است. خب در وهله اول به علی خیلی مشکوک میشن، یعنی هر کسی به عنوان اون کارگاه هم باشه. خب یک همسری اومده گزارش داده که من همسرم ناپدید شده، اولین کسی که باید بهش مشکوک بشن خود همسر این خانومه. خب بررسی ها رو بیشتر میکنن، دقیق تر میکنن. دوربین داشته جلوی خونه، دوربین مداربسته داشته، دوربین رو چک میکنن. متوجه میشن که رفت و آمدی توی اون روزی که علی خونه نبوده و در انتهای شب به گفته علی شیوا ناپدید شده، رفت و آمدی نبوده به جز اینکه یک پیک موتوری میاد جلوی در خونه، پیک سوپرمارکت بوده
وارد خونه میشه، اما یک مدتی طول میکشه تا از خونه و آپارتمان خارج بشه. اینو داشته باشید. با همسایه علی هم صحبت میکنن. یک زن و شوهری بودن که خانومه اسمش افسانه بود که خیلی با شیوا حالا دوست شده بودن. تو مدتی که اونجا ساکن بودن رفت آمد داشتن، تلفنی صحبت میکردن و رابطه تقریبا نزدیکی داشتن. پلیس از افسانه هم بازجویی میکنه، باهاش صحبت میکنه، میگه توی اون روز شما شیوا رو آخرین بار کی دیدی؟ کی با هم در ارتباط بودی؟ میگه والا من رفته بودم خرید تا بعد از ظهر نبودم، بعد از ظهرم برگشتم. اتفاقا یک بارم به شیوا میخواستم زنگ بزنم که جواب نداد، رفتم در خونه، کسی در باز نکرد، گفتم احتمالاً بیرونه و دیگه خبری ازش ندارم. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ماجرا، ببین ما الان 3 نفر توی این پرونده داریم که میتونیم بهش مشکوک باشیم و میتونه هر کدومشون در ناپدید شدن شیوا دست داشته باشن. پیک موتوری، همسایش و خود علی. قبل از اینکه شروع بکنیم ادامه برنامه رو بخوایم ببینید، توی همین دقیقه از برنامه کامنت بذارید به نظرتون کدوم یکی از این 3 نفر و کدوم یکی از این 3 تا متهم میتونه تأثیر داشته باشه توی گم شدن شیوا یا خبری از شیوا داشته باشه. بریم سراغ ادامه پرونده. خب بررسی ها دقیق تر میشه، میرن سراغ اون پیک موتوری، پیداش میکنن، باهاش صحبت میکنن، میگن شما توی اون روز برای کی سفارش آورده بودی؟ میگه من برای مثلا فلان واحد آورده بودم که واحد شیوا بوده، یه سری خرید داشته. میگه چرا انقدر طول کشید تا از ساختمون خارج بشی؟ میگه این دستگاه پوز ما چون بی سیمه گاهی بوقات هنگ میکنه، کارتو نمیکشه، آنتن نمیده، من مجبور شدم ریست بکنم، یه تایمی زمان برد. هیچ چیز مشکوکی دیگه از این پیک موتوری تا اینجای پرونده، تا اینجای داستان به دست پلیس نمیرسه که بخوان بیشتر تحقیق بکنن یا حتی بازداشتش بکنن. با علی صحبت میکنن. خب علی زمانی که باش حرف میزنن و تحقیق میکنن از خانواده ها، از خانواده شیوا که وقتی تحقیق میکنن و صحبت میکنن باشون، متوجه میشن علی و شیوا یه ذره با همدیگه مشکل داشتن، ولی مشکل خیلی جدی نبوده. اما همین رو خانواده شیوا فکت قرار میدن و به پلیس میگن احتمال این رو میدیم که با توجه به که اصلا هیچ متهم دیگه تو این پرونده نیست که ما بخوایم به سمتش بریم یا بخوایم بیاریمش وسط که بخوایم بازجویی بیشتر بکنیم. میگه ما شکمون به علیه. حتی توی اون چند روزی که پلیس داشت تحقیق میکرد و هیچ خبری از شیوا نبود، خانواده شیوا با علی مدام تماس میگرفتن، پیشش میرفتن که فقط بگو چه بلایی سر شیوا آوردی و بگو شیوا کجاست، به خدا ما تو رو میبخشیم، حتی اگر بلایی سرش آورده باشی ما فقط میخوایم بدونیم شیوا کجاست. و علی هم به خانواده جواب میداد که من نمیدونم، من خودم به خدا همسرم رو دوست داشتم، نمیخواستم هیچ اتفاقی براش بیفته. درسته ما توی سری از مسائل، توی سری از اتفاقها با هم مشکل داشتیم، بحث داشتیم، ولی انقدری نبود که من بخوام بلایی سر شیوا بیارم. این داستان میره جلو سر، یه چند روزی میگذره، همه تو شوکن، همه دنبال یک سرنخ میگردن، همه عصبیان، تا اینکه یک گزارشی توسط یک راننده تاکسی ثبت میشه، پلیس ثبت میکنه. این راننده تاکسی زمانی که اطراف تهران، بیابونهای اطراف تهران در حال جابجا کردن مسافر بوده، بعد از اینکه مسافرش رو پیاده میکنه میگه رفتم یک کنار جاده زیر یک درخت، یک سایه، یک چایی بخورم یا استراحتی بکنم. یک کیسه مانند یا یک بسته توجه منو جلب کرد که یه مقداری حالتش نامتعارف بود، به آشغال هم نمیخورد چون اطراف اصلا آشغال نبود. بیه کنجکاو شدم، رفتم سمت اون بسته، رفتم سمت اون کیسه. نزدیک که شدم احساس کردم که یک انگشت دست انگار از کیسه بیرونه. میگه یه ذره نزدیکتر شدم، احساس کردم شاید یک جسد باشه. خیلی ترسیدم و همونجا به پلیس اطلاع دادم. جسد به پزشکی قانونی منتقل میشه. بعد از تشخیص هویت و بعد از مراحل آزمایش ها یا مراحل اولیه‌ای که روی این جسد انجام میشه متوجه میشن که جسد متعلق به شیواست. اما کی شیوا رو به اون منطقه برده و قاتل کیه و اصلا قصه چیه، تا به الان همه سردرگمن.
پلیس دوباره برمیگرده از اول تمام مراحل رو دقیق بررسی میکنه. میرن سراغ همسایه شیوا افسانه. افسانه گفته بود من اون روز خرید بودم. سراغ همسر افسانه میرن و بازجویی‌های بیشتری و سوال جواب‌های بیشتری از همسر افسانه انجام میشه. همسر افسانه مدعی میشه که اون روزی که افسانه گفته رفته خرید اصلا خرید نرفته بوده. یعنی اصلا همسرش نمیدونسته که افسانه گفته من اون روز خرید بودم. میگه نه اصلا خرید نرفته، مثلا پول نداده بودم بهش که خرید بره، یا اصلا من در جریانش نیستم، قرار نبوده خرید بره. اینجا یه مقداری شک ها نسبت به افسانه بیشتر میشه. افسانه رو احضار میکنن، شروع میکنن به بازجویی کردن، شروع میکنن به صحبت کردن. به ما خب توی آگاهی و افسرهای بازجویی که داریم توی بحث پرونده های جنایی، میتونم بگم جزو افسرهای دقیق، زبده و آموزش دیده هستن که توی بحث پیدا کردن یک سرنخ توی همچین پرونده گنگی کارشون رو بلدن. توی مراحل اولیه بازجویی که از افسانه انجام میشه، کارآگاه‌ها احساس میکنن یک چیزی درست نیست توی اظهارات افسانه. چون افسانه زمانی که باش صحبت کردن گفتن همسرت گفته تو اصلا خرید نرفتی و اینها، افسانه میگه من دروغ میگم به همسرم که میرم خرید که اون پولی که برای خرید میده رو بخشش رو پس انداز بکنم. یه مقداری عجیب بود این جواب برای کارآگاه‌ها و قانع نشدن از این حرفی که زده. از طرفی هم دوربین ها رو چک میکنن. افسانه اصلا از خونه بیرون نرفته بوده و رفت آمد دیگه هم نبوده، افسانه تو خونه بوده. با توجه به اینکه افسانه تو خونه بوده، چرا گفته من رفتم خرید؟ از طرف دیگه خب این خونه که توش ساکن بودن یه در شمالی داشته، در جنوبی داشته. دوربین مداربسته روی در شمالی بوده، روی در جنوبی دوربینی نبوده و افسانه میگه من از در جنوبی رفتم. خب اگر از در جنوبی رفت و آمد میشه، چرا پیک موتوری در شمالی اومده؟ و اگه از اون در رفت و آمد میکنیم، پیک موتوری هم باید از اون ور می اومده دیگه، چرا همیشه از این ور میاد رفت و آمدا؟ یه مقدار این تناقض‌های عجیب غریب برای کارآگاه‌ها مشکوک بود. افسانه رو توی بازداشت نگه میدارن، فشارها روش بیشتر میشه، حرفای ضد و نقیض زیادی از افسانه به دست پلیس میرسه، اما در نهایت افسانه اعتراف میکنه، اعتراف وحشتناکی که متاسفانه میتونه هر شنونده‌ای رو ناراحت بکنه. افسانه تعریف میکنه حالا به خاطر عذاب وجدان بوده، به خاطر فشارهای روحی و روانی که توی بازداشت بهش اومده که نتونسته دیگه حرفش رو نگه داره، به هر حال حرفش رو میزنه. میگه من مدتی پیش با یک پسر جوونی توی شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی آشنا شده بودم و خب ابتدا فقط در حد صحبت بودیم، مثلا چت میکردیم، حرف میزدیم، آشنایی بود. چون اکثر روز من خونه تنها بودم، همسرم سر کار بود، سر خودم اونجوری گرم میکردم. تا اینکه این آقا پسر که حالا ظاهر خوشتیپی هم داشته، بالای شهر میشسته، وضعیت مالی خوبی هم داشته و خوش سر زبون بوده، از افسانه میخواد که همدیگر رو ببینن. اما افسانه مخالفت میکنه. اینا اعترافات خود افسانه است و به گفته خودش اینا ثبت شده. میگه من اول مخالفت کردم، گفتم من مثلا متأهلم، نمیتونم، نمیخوام اصلا اتفاق بیفته، من در همین حد اوکی هم حرف بزنیم و اینها. میگه خیلی به من اصرار کرد و قرار شد یک بار همدیگر رو ببینیم. میگه یک بار رفتیم بیرون، همدیگر دیدیم، من خیلی خوشم آمد ازش، رابطمون صمیمیتر شد، چت هامون بیشتر شد، تماس‌های تصویریمون بیشتر شد و یک روزی اصرار کرد که به خونه من بیاد. چون میدونست خب ما در جریان زندگی همدیگه بودیم، میدونست که من همسرم سر کار میره و تقریبا بیشتر روز خونه نیست. اصرار کرد که من بیام خونه تو. اومد خونه و ما با هم رابطه داشتیم. چند بار این اتفاق میفته، یعنی چند باری این پسر که اسمش کیارش بوده به خونه افسانه میاد، رفت آمد داشتن. میگه یک روزی که کیارش اومده بود خونه من، خب از در پشتی می اومد که دوربین نمی گرفت و توی تایمی بود که خلوت بود و همه سر کار بودن. میگه اومد خونه من، زمانی که داخل خونه من بود
شیوا میاد دم خونه من، در میزنه، با هم کار داشت، یه صحبتی داشتیم. کیارش شیوا رو از لای در میبینه و میگه زمانی که شیوا رفت به من گفت این کی بود؟ گفتم این همسایه ماست، تازه ازدواج کردن، تازه اومدن اینجا، مثلا آدمای خوبی ان و اینا. میگه من شیوا خوشم میاد، شیوا رو میخوام. میگه من خب خیلی جا خوردم، خیلی باش مخالفت کردم، مثلا بحثمون شد، گفتم بابا این شوهر داره، شوهرش خیلی دوست داره، خیلی دختر سالمیه، اصلا تو این فضاها نیست و اینا. میگه منو تهدید کرد، گفت اگر شیوا رو برای من اوکی نکنی من به شوهرت میگم که ما رابطه داریم، ازت فیلم هم گرفتم، عکس گرفتم، میتونم قشنگ مشخصات خونتون رو زنگ بزنم به شوهرت بگم، زندگی تو من از بین میبرم، کلا آبرو تو میبرم. میگه خب خیلی ترسیده بودم، خیلی تهدید کرد و من اصلا نمیدونستم باید چی کار بکنم. به من گفت تو کاری نمیخواد بکنی، بریم در خونهشون، تو در بزن، برو تو لای در باز بذار، همین، تو دیگه نمیخواد کاری بکنی. همین کارم میکنه. افسانه میره جلوی واحد شیوا، در میزنه. خب دقیقا تو تایم روز بود که همه سر کار بودن، خلوت بوده. در میزنه، افسانه میره داخل، لای در رو باز میذاره. افسانه میره روی مبل میشینه، شیوا میره یک چای بریزه. تو این تایم هم کیارش وارد خونه میشه، در رو میبنده. خب شیوا میگه زمانی که کیارش رو دید اصلا شوکه شد و گفت چی شده، این کیه، فلان و اینا. افسانه هم میگه من بلند شدم رفتم اونور، فقط گفتم ببخشید من زندگیم توی خطره، ما با هم رابطه داریم، منو تهدید کرده، خواهش میکنم یه لطفی به من بکن و هوای منو داشته باش. میگه خب شیوا شروع کرد به جیغ و داد کردن، شروع کرد به تقلا کردن، بحث کردن و اینها. میگه کیارش رفت سمت شیوا، دستاشو گرفت، کشوندش توی اتاق خواب. میگه من انقدر ترسیده بودم اصلا نمیدونستم باید چی کار بکنم و فقط نشسته بودم داشتم میلرزیدم. رفت توی اتاق خواب، میگه درم بست. میگه من فقط سر و صدا میشنیدم و اینکه داره داد میزنه، داره جیغ میزنه و بعد از یک تایمی دیگه صدای جیغ شیوا نیومد. دیدم کیارش اومده بیرون، سراسیمه است، هول شده. میگه من شیوا مرده. میگه من اصلا نمیدونستم چه اتفاقی افتاده یا باید چی کار بکنم. رفتم توی اتاق، دیدم شیوا نفس نمیکشه، روی تخت افتاده و کیارش به من گفت باید به من کمک بکنی که ما شیوا رو از خونه ببریم بیرون. اگر این قتل، اگر این اتفاق گردن من بیفته، من تو رو لو میدم، تو رو هم میکشم وسط، میگم تو هم پات توی قصه و توی این داستان با من بوده. میگه خب ترسیده بودم و هر چیزی که کیارش میگفت رو مجبور بودم انجام بدم، مثلا نمیدونستم باید چی کار بکنم تو اون لحظه. شیوا رو میارن داخل پلاستیک میذارن، بسته بندی میکنن، به اصطلاح از در پشتی میبرن، سوار خودروی کیارش میکنن، به خارج از تهران میرن، حالا توی یکی از بیابونهای اطراف تهران جسد رو رها میکنن. افسانه برمیگرده خونه و کیارش هم به خونه خودش میره. بعد از ثبت اعترافات افسانه، پلیس الان دنبال کیارش متهم ردیف اول این پرونده میگرده. با توجه به مشخصاتی که افسانه داده بود از خودروش، متوجه میشن که از خیابونهای اطراف خونه افسانه تردد کرده، میتونن که از طریق دوربین‌های مداربسته خودروی کیارش رو پیدا کنن. این اتفاق هم میفته، خودروش رو پیدا میکنن، از طریق پلاک آدرس کیارش رو پیدا میکنن. ساکن نیاوران بوده کیارش و خب بعد از این انقدر خیارش هم راحت بوده حتی از تهران خارج هم نشده بود. طی یک عملیات و طی یک برنامه‌ریزی که پلیس انجام میده موفق میشن کیارش رو دستگیر بکنن. اما بعد از اینکه کیارش رو دستگیر کردن و اظهاریه و گزارش هایی که توسط افسانه ثبت شده بود، کیارش دیگه با یک قصه‌ای، با یک موضوعی روبرو بود که نمیتونست حاشا بکنه و نمیتونست انکار بکنه قصه رو. با توجه به اینکه خب آزمایشات پزشکی قانونی هم انجام شده بود، دی ان ای هایی که از جسد در آورده بودن تطابق دادن با کیارش و این آزمایش با کیارش همخوانی داشت. کیارش باید اعتراف میکرد. از اون روز تعریف میکنه، تمام صحبت‌های
افسانه رو میره جلو تا زمانی که وارد اتاق میشه، جایی که افسانه داخل اتاق نبوده و نمیدونه چه اتفاقی افتاده. میگه زمانی که رفتیم تو، من فقط میخواستم کار خودم رو بکنم، نمیخواستم به شیوا آسیب بزنم، نمیخواستم بکشمش، نمیخواستم هیچ بلایی سرش بیارم. میگه من شروع کردم به در آوردن لباسای شیوا و شیوا دائما داد میزد و اسم همسرش رو صدا میکرد، دائما اسم همسرش رو صدا میکرد و به من التماس میکرد. انقدر اسم همسرش رو گفت من دیگه عصبی شدم، حلقش رو از توی دستش در آوردم، پرت کردم اونور و بهش گفتم تا نیم ساعت دیگه من شوهرتم، داد نزن و هر کاری که ازت میخوام انجام بده. میگه انقدر داد میزد و تقلا میکرد، من فقط دستم گذاشتم روی دهنش و گلوش که فقط داد نزنه، چون دیگه داشت عصبی میکرد. میگه بعد از یه چند لحظه ای احساس کردم دیگه تکون نمیخوره. میگه دستم رو برداشتم، تازه فهمیدم چه اتفاقی افتاده و چه موضوعی من درگیرش شدم. میگه از اتاق اومدم بیرون، این موضوع رو به افسانه گفتم و با کمک افسانه جسد رو بردیم توی خودروی خودم و از اون منطقه خارج شدیم، به اطراف شهر رفتیم و جسد رو توی یک منطقه رها کردیم. خب این پرونده تقریبا اینجا همه چیزش روشنه، همه چیزش مشخصه. پرونده کیارش هم توی دادگاه رسیدگی میشه و حکمی که برای این پرونده صادر میشه و برای کیارش خب تقریبا واضحه، اصلا نیازی نیست که خیلی پیگیری این پرونده رو بخوایم بکنیم در خصوص حکم. از زمان اعتراف افسانه حکم این پرونده مشخص بوده. حکمی که برای کیارش صادر میشه حکم اعدام هست، اما این حکم و اجرای این حکم هیچ موقع و هیچ وقت دیگه شیوا رو به ما، به همسرش و به خانوادهش بر نمیگردونه. در بسیاری از پرونده های جنایی مجرمان از اعتماد، آشنایی و احساس امنیت شخص سوء استفاده میکنن. این که من طرف رو میشناسم یا همسایمه یا رفت آمد خانوادگی داریم تضمینی بر اعتماد کردن به اون آدمه نیست. ببین، من از گفتن این حرفا نمیخوام به این برسم یا اینو به شما انتقال بدم که به همه باید بدبین باشیم. نه، من فقط یک جمله میگم راجع به این خیلی فکر بکنیم. اینکه یک مرزی باید بین احترام و اعتماد باشه. یه وقتایی جابجا شدن این دوتا اتفاقه و معنی این دوتا کلمه باعث میشه که یک فاجعه رخ بده، باعث میشه که یک اتفاق عجیبی پیش بیاد که ما دیگه نتونیم جبرانش بکنیم. و ما امیدوارم که از بررسی همچین پرونده هایی به جای ترس به آگاهی برسیم و آگاهی جامعه بیشتر بشه، چون آگاهی اولین قدم برای پیشگیری از وقوع یک جنایته. و شاید مهمترین درس یا مهمترین نکته‌ای که از این پرونده میگیریم اینه که یه وقتایی اعتماد بیجای ما و قبول داشتن یک شخصی که ما هر روز داریم میبینیمش و احساس میکنیم میشناسیمش، اما اون آدم نیت متفاوتی نسبت به ما داره. این اشتباه و این موضوع یه وقتایی به ما یک احساسی رو میده که بابت اون آشناییه یا بابت اون رفت آمده احساس میکنیم پس اعتماد ایجاد شده. همینجا خطر برای شما شکل میگیره. دمتون گرم، مرسی که این برنامه رو تا انتها دیدید، در کنار من بودید. اگر برنامه رو دوست داشتید، اگر این پرونده رو دوست داشتید، اگر چیزی بهتون اضافه کرد، اول ازتون خواهش میکنم که لایک بکنید، بعد با دیگران به اشتراک بذارید. شاید یک نکته‌ای داشته باشه که به درد یک آدم دیگه هم بخوره، بتونیم این آگاهی رو گسترش بدیم. اگر تازه وارد کانال شدی و اولین ویدیو از کانال من رو داری میبینی، ازت میخوام که کانال رو سابسکرایب بکنی، علامت زنگوله رو فعال بکنی تا از ویدیوهای جدید و آینده ما مطلع بشی و اونا رو از دست ندی. اگر نظری راجع به پرونده داری یا پیشنهادی دارید در خصوص پرونده های آینده، توی کامنت ها برام بنویسید، دونه دونشون رو میخونم و در جهت بالا بردن کیفیت برنامه حتما از نظر شما استفاده میکنم. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.